Сураи Исро бурдан ба шаб, яъне номи дигари ин сура Бани Исроил. дар Макка нозил шуд 111 оят ва 12 руку аст. Бисмиллахир рахманир рахим. ба номи Худои бахшояндаи меҳрубон. Субҳаналлазии асра би'абдиҳи лайлан минал масҷидил ҳароми илал масҷидил ақса аллазии баракна ҳавлаҳу линурияҳу мин аятина иннаҳу ҳувассамиъул басир. пок аст он Худой ки бандаи худро шабе аз масҷидул ҳаром ба сӯи масҷидул ақсо ки гирдогирди он баракат ниҳодем бибурд. яъне Худои таоло дар шаби меъроҷ он ҳазратро саллаллоҳу алайҳи васалламро пеш аз меъроҷ ба масҷиди байтулмуқаддас расонид то баъзе нишонаҳои худро ба ӯ бинамоёнем ба дурустӣ ки ӯ шунавои бино аст. وآتينا موسى الكتاب وجعلناه هدى لبني إسرائيل ألا تتخذوا من دوني وكيلا. و ба мусо китоб додем ва онро барои бани Исроил ҳидоят сохтем. гуфтем ки ба ҷуз ман корсозе магиред. ذرية من حملنا مع نوح إنه كان عبدا شكورا. ای فرزندانی قومه که آنها با نوح برداشتیم یعنی بر کشتی همانا وی بنده سپاسگزار بود. وقضينا إلى بني إسرائيل في الكتاب لتفسدن في الأرض مرتين ولتعلن علوا كبيرا. و به سوی بنی اسرائیل در تورات وحی فرستادیم که البته در زمین دو بار فساد خواهد کرد و البته به سرکشی بزرگ طغیان خواهد کرد. فإذا جاء وعد أولاهما بعثنا عليكم عبادا لنا أولي بأس شديد فجاسوا خلال الديار وكان وعدا مفعولا. پس چون وعده باری نخست از آن دو بیاید بر شما بندگان خود صاحبان نیروی سخت را بفرستیم پس میان خانه ها به جستجو درآیند یعنی برای قتل و غارت و وعده خدا کردنی است. یعنی این وعده به واسطه گماشته جالوت پادشاهی عمالقه عملی گردید. ثم رددنا لكم الكرة عليهم وأمددناكم بأموال وبنين وجعلناكم أكثر نفيرا. سپس شما را بر آنها غلبه دهیم و به شما پای در پای اموال و فرزندان دهیم و شما را از روی عدد بیشتر سازیم و این معنا در خلافت حضرت داوود آشکار شد. إن أحسنتم أحسنتم لأنفسكم وإن أسأتم فلها فإذا جاء وعد الآخرة ليسوءوا وجوهكم وليدخلوا المسجد كما دخلوه أول مرة وليتبروا ما علوا تتبيرا. و گویم اگر نیکوکاری کنید برای جان خویش نیکوکاری کرده باشد و اگر بدکاری کنید پس آن بدی به جان شما است. پس چون وعده دیگر بیاید باز بندگان خود را بفرستیم تا روی شما را ناخوش سازند و تا به مسجد درآیند چنان که بار اول در آمده بودند و تا بر هر چی غالب شوند به افکندن اسب
پا بیفکنند. عسى ربكم أن يرحمكم وإن عدتم عدنا وجعلنا جهنم للكافرین حصیرا. گویم پروردگار شما با آن نزدیک است که بر شما رحم کند و اگر با نافرمانی باز گردید ما با عقوبت باز کردیم و دوزخ را برای کافران زندان ساختیم. إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا. با درستی که این قرآن به چیزی راه می نماید که آن درست‌تر است و به آن مؤمنانی که کارهای شایسته می کنند مژده می دهد که برای آنها مزدی بزرگ باشد. وأن الذين لا يؤمنون بالآخرة اعتدنا لهم عذابا أليما. و این کار برای کسانی که به آخرت ایمان نآوردند عذابی در دهنده آماده کرده ایم. ويدعو الإنسان بالشر دعاءه بالخير وكان الإنسان عجولا. و آدمی مانند دعایش به نیکویی و بدی دعا می کند، یعنی در حالت تنگدلی بر خود و بر اولاد خود دعای بد می کند و آدمی شتابکار است. وجعلنا الليل والنهار آيتين فمحونا آية الليل وجعلنا آية النهار مبصرة لتبتغوا فضلا من ربكم ولتعلموا عدد السنين والحساب وكل شيء فصلناه تفصیلا. شب و روز را دو نشانه ساختیم، پس نشانه شب را محو کردیم و نشانه روز را روشنی بخش گردانیدیم تا فضل پروردگار خود را بیجوید و تا شمار سالها و حساب را بدانید و هر چیزی را به تفصیل بیان کردیم. وكل إنسان ألزمناه طائره في عنقه ونخرج له يوم القيامة كتابا يلقاه منشورا. و نامه عملی هر آدمی را بر گردن او بسته ساختیم و روز قیامت برای او نامه بیرون آریم که آن را بازگشاده بیند. اقرأ كتابك كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا. گویم نامه خود را بخوان، امروز حساب کننده بر تو خود بس باشی. من اهتدى فإنما يهتدي لنفسه ومن ضل فإنما يضل عليها ولا تزر وازرة وزر أخرى وما كنا معذبين حتى نبعث رسولا. جز این نیست که برای نفع خود راهیاب می شود و هر کی گمراه شود جز این نیست که بر ضرر خود گمراه می شود و هیچ بردارنده باری گناهانی دیگری را نبردارد و ما تا پیغمبر نفرستیم هرگز کسی را عذاب نمی دهیم. وإذا أردنا أن نهلك قرية أمرنا متر فيها ففسقوا فيها فحق عليها القول فدمرناها تدميرا. و چون خواهیم که ده را هلاک کنیم با سرکشانی آنجا می فرماییم، یعنی آنچه که خواهیم، پس آنجا نافرمانی کنند و وعده عذاب بر آن ده ثابت شود، پس به برهم زدن آنها را برهم زنیم. وكم أهلكنا من القرون من
بعد نوح وكفى بربك بذنوب عباده خبيرا بصيرا. و بسا کس را از طبقات مردم بعد نوح هلاک کردیم و پروردگار تو به گناهان بندگان خود دانای بینا بس است. من كان يريد العاجلة عجلنا له فيها ما نشاء لمن نريد ثم جعلنا له جهنم يصلاها مذموما مدحورا. هر کی به شتاب آسودگی دنیا خواسته باشد، برای هر کی خواهیم هر چی خواهیم وی را در آنجا بدهیم، سپس دوزخ را برای او مقرر کنیم، به حال نکوهیده رانده شده به آن درآید. ومن أراد الآخرة وسعى لها سعيها وهو مؤمن فأولئك كان سعيهم مشكورا. و هر کی ثواب آخرت را بخواهد و برای آن سعی کند، سعی که لایق آن است و او مؤمن باشد، پس آنها کسانی اند که سعیشان مقبول است، یعنی در دنیا به حد رزق و جاه. كلا نمد هؤلاء وهؤلاء من عطاء ربك وما كان عطاء ربك محظورا. هر یکی از این گروه و آن گروه را از بخشش پروردگار تو پای در پای بهره می دهیم و بخشش پروردگار تو بازداشته نمی شود. انظر كيف فضلنا بعضهم على بعض وللآخرة أكبر درجات وأكبر تفضيلا. ببین چگونه مردم را بر یکدیگر برتری دادیم. همانا آخرت از روی درجات بزرگتر است و در برتری دادن بزرگتر باشد. لا تجعل مع الله إلها آخر فتقعد مذموما مخذولا. با خدا خدای دیگر قرار مده که آنگاه نکوهیده خار مانده بنشینی. وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما. و پروردگار تو حکم کرد که بجز خودش دیگری را عبادت مکنید و به پدر و مادر نیکوکاری بکنید. اگر یکی از آنها یا هر دو نزد تو به کلانسالی برسند، پس به آنها اوف مگو و بر آنها بانگ مزن و به آنها سخنی نیکو بگو. واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. و از جهت مهربانی بازوی فروتنی را برایشان پست کن و بگو ای پروردگار من، بر آنها ببخشای چنانچه مرا در خردسالی پرورش کردند. ربكم أعلم بما في نفوسكم إن تكونوا صالحين فإنه كان للأوابين غفورا. پروردگار شما با آنچه در ضمیر شما است داناتر است. اگر شایسته باشد پس با درستی که وی برای بازگشت کنندگان آمرزنده است.
وآت ذا القربى حقه والمسكين وابن السبيل ولا تبذر تبذیرا. و حق خویشاوندی را به وی بده و نیز به درویش و رهگذر و هیچ اسراف مکن. إن المبذرين كانوا إخوان الشياطين وكان الشيطان لربه كفورا. به درستی که اسرافکاران برادران شیطان هایند و شیطان نسبت به پروردگار خود ناسپاس است. وإما تعرضن عنهم ابتغاء رحمة من ربك ترجوها فقل لهم قولا میسورا. و اگر در پی رحمت از پروردگار خود که امیدوار آن باشی از آنها روی بگردانی پس به آنها سخنی ملایم بگو. ولا تجعل يدك مغلولة إلى عنقك ولا تبسطها كل البسط فتقعد ملوما محسورا. و دست خود را به گردن خود بسته مکن یعنی از بخیلی و آن را به تمام کشاد هم مگیر یعنی به اسرافکاری که آنگاه ملامت شده ای یعنی در صورت بخل حسرت زده بنشینی یعنی در صورت اسراف. إن ربك يبسط الرزق لمن يشاء ويقدر إنه كان بعباده خبيرا بصيرا. همانا پروردگار تو روزی را برای هر کی خواهد فراخ می سازد و تنگ می کند به درستی که او به بندگان خود دانای بینا است. ولا تقتلوا أولادكم خشية إملاق نحن نرزقهم وإياكم إن قتلهم كان خطأ كبيرا. و فرزندان خود را از ترس تنگ دستی مکشید. ما به آنها و به شما روزی می دهیم به درستی که کشتن آنها گناه عظیم است. ولا تقربوا الزنا إنه كان فاحشة وساء سبيلا. و به زنا نزدیک مشوید به درستی که وی بی‌حیایی و بد راه است. ولا تقتلوا النفس التي حرم الله إلا بالحق ومن قتل مظلوما فقد جعلنا لوليه سلطانا فلا يسرف في القتل إنه كان منصورا. و نفس را که خدا کشتنش را حرام کرده است جز به حق مکشید یعنی حق قصاص و هر کی به ستم کشته شود پس وارث او را قوت دادیم پس باید که در کشتن زیاد روی نکند به درستی که وی یاری داده شده است. ولا تقربوا مال اليتيم إلا بالتي هي أحسن حتى يبلغ أشده وأوفوا بالعهد إن العهد كان مسئولا. و به مال یتیم بجز به طریقی که آن نیک است نزدیک مشوید تا اینکه به نهایت قوت خود رسد و به پیمان وفا کنید به درستی که از پیمان پرسیده خواهد شد. وأوفوا الكيل إذا كلتم وزنوا بالقسطاس المستقيم ذلك خير وأحسن تأويلا. و چون پیمانه کنید پیمانه را تمام کنید و به ترازوی راست بسنجید این بهتر و به عاقبت نیکوتر است. ولا تقف ما ليس لك به علم إن السمع والبصر والفؤاد كل أولئك كان عنه مسئولا. و پی چیز مرو که تو را دانش آن نیست به درستی که از هر یک از گوش و چشم و دل پرسیده خواهد شد.
ولا تمش في الأرض مرحا إنك لن تخرق الأرض ولن تبلغ الجبال طولا. و در زمین خیرامان مرو، یعنی متکبرانه و مغرورانه، به درستی که تو زمین را نخواهی شکافت و در بلندی قامت به کوه‌ها نرسی. كل ذلك كان سيئه عند ربك مكروها. بدفعلی همه این خصلت ها نزد پروردگار تو ناپسندیده است. ذلك مما أوحى إليك ربك من الحكمة ولا تجعل مع الله إلها آخر فتلقى في جهنم ملوما مدحورا. این از آن جمله است که پروردگار تو از حکمت به سوی تو وحی فرستاده است و با خدا معبود دیگر را مقرر مکن، آنگاه ملامت کرده شده رانده گشته در دوزخ انداخته شوی. أفأصفاكم ربكم بالبنين واتخذ من الملائكة إناثا إنكم لتقولون قولا عظيما. آیا پروردگارتان شما را به پسران برگزید و خود از فرشتگان دختران را فرا گرفت؟ به درستی که شما سخنی گران میگوید. ولقد صرفنا في هذا القرآن ليذكروا وما يزيدهم إلا نفورا. و همانا ما در این قرآن به هر نوع سخن گفتیم تا پند پذیر شوند، ولی جز رمیدن چیزی را در حق آنها نمی افزاید. قل لو كان معه آلهة كما يقولون إذا لابتغوا إلى ذي العرش سبيلا. بگو اگر چنان که میگویند با خدا خدایان دیگر می بودند، آنگاه به سوی خداوندی عرش راه رقابت را می جستند. سبحانه وتعالى عما يقولون علوا كبيرا. وی از آنچه میگویند پاک و به بلندی بزرگ بلند است. تسبح له السماوات السبع والأرض ومن فيهن وإن من شيء إلا يسبح بحمده وإن من شيء إلا يسبح بحمده ولكن لا تفقهون تسبيحهم إنه كان حليما غفورا. آسمان های هفتگانه و زمین و هر کی در میان اینهاست او را به پاکی یاد می کنند و هیچ چیز نیست مگر آن که با ستایش او را به پاکی یاد می کند، ولیکن شما یاد کردن آنها را نمی فهمید. به درستی که وی بردباری آمرزگار است. وإذا قرأت القرآن جعلنا بينك وبين الذين لا يؤمنون بالآخرة حجابا مستورا. و چون قرآن را میخوانی در میان تو و در میان آنان که آخرت را باور نمی دارند پرده پوشیده برنهم. وجعلنا على قلوبهم أكنة أن يفقهوه وفي آذانهم وقرا وإذا ذكرت ربك في القرآن وحده ولوا على أدبارهم نفورا. و بر دلهایشان پوشش ها می نهم تا آن را نفهمند و در گوشهایشان گرانی را. و چون پروردگار خود را به یگانگی یاد کنی رمیده به جانب پشت خود روگردان شوند. نحن اعلم بما يستمعون به اذ يستمعون إليك وإذ هم نجوى اذ يقول الظالمون إن تتبعون إلا رجلا مسحورا. وقتی که به سوی تو گوش می نهند
ما به سبب آن چیزی که میشنوند داناتریم. یعنی به قصد استهزا و عیبگویی میشنوند. و نیز وقتی که آنها رازگو باشند، وقتی که این ستمگران میگویند بجز مرد جادو کرده کسی را پیروی نمی کند. انظر كيف ضربوا لك الأمثال فضلوا فلا يستطيعون سبيلا. بینگر چگونه برای تو مثلها زدند پس گمراه شدند و راه یافته نمی توانند. وقالوا أإذا كنا عظاما ورفاتا أإنا لمبعوثون خلقا جديدا. و گفتند چون استخوان چند و اعضای پوسیده از هم پاشیده شویم، آیا به آفرینش نو برانگیخته شویم؟ قل كونوا حجارة أو حديدا. بگو سنگ یا آهن شوید. أو خلقا مما يكبر في صدوركم فسيقولون من يعيدنا قل الذي فطركم أول مرة فسينغضون إليك رؤوسهم ويقولون متى هو قل عسى أن يكون قريبا. یا نوع دیگر از آنچه در خاطر شما بزرگ نماید. پس خواهند گفت کی ما را باز پیدا کند؟ بگو آن که شما را بار اول آفرید سر خود را به سوی تو باز پس خواهند جنبانید، یعنی ملزم خواهند شد و خواهند گفت آن کی باشد؟ بگو شاید که نزدیک باشد. يوم يدعوكم فتستجيبون بحمده وتظنون إن لبثتم إلا قليلا. روزی که خدا شما را بخواند پس شما خواندن او را حمدگویان قبول کنید و پندارید که بجز اندک دیرنگ نکرده بودید. وقل لعبادي يقولوا التي هي أحسن إن الشيطان ينزغ بينهم إن الشيطان كان للإنسان عدوا مبينا. و با بندگان من بگو که کلمه ای را بگویند که آن بهتر است، یعنی به کافران. همانا شیطان میان مردم نظام افکند. همانا شیطان دشمنی آشکارای آدمی است. ربكم أعلم بكم إن يشأ يرحمكم أو إن يشأ يعذبكم وما أرسلناك عليهم وكيلا. و پروردگار شما به حال شما داناتر است. اگر خواهد به شما رحم میکند و اگر خواهد شما را عذاب میکند و ما تو را، یعنی مخاطب به محمد صلی الله علیه و سلم است، بر آنها نگاهبان نفرستاده ایم. وربك أعلم بمن في السماوات والأرض ولقد فضلنا بعض النبيين على بعض وآتينا داود زبورا. و پروردگار تو بر هر کی در آسمان ها و زمین هست داناتر است و به درستی که بعض پیغمبران را بر بعض فضل دادیم و به داوود زبور دادیم. قل ادعوا الذين زعمتم من دونه فلا يملكون كشف الضر عنكم ولا تحویلا. بگو کسانی را که شما بجز خدا در حق آنها خدایی را گمان دارید بخوانید، پس از شما سختی را برداشتن یا تغییر دادن نمی توانند. أولئك الذين يدعون يبتغون إلى ربهم الوسيلة أيهم أقرب ويرجون رحمته ويخافون عذابه إن عذاب ربك كان محذورا. کسانی که کافران آنها را می پرستند خود به سوی پروردگار خیش قرب را طلب می کند، یعنی نزدیکی را،
که کدام یکی از آنها نزدیکتر باشد و کمال رحمت او را امید دارند و از عذاب او می ترسند. به درستی که عذاب پروردگار تو ترسناک است. وَإِن من قرية إلا نحن مهلكوها قبل يوم القيامة أو معذبوها عذابا شديدا كان ذلك في الكتاب مسطورا. و هیچ ده نیست مگر آن که ما آن را پیش از روز قیامت به هلاکت یا به عذاب سخت گرفتار میکنیم. این وعده در لوح نوشته شده است. وما منعنا أن نرسل بالآيات إلا أن كذب بها الأولون وآتينا ثمود الناقة مبصرة فظلموا بها وما نرسل بالآيات إلا تخويفا. و ما را از آن که نشانه ها بفرستیم چیزی باز نداشت مگر آن که پیشینیان آن را دروغ شمرده بودند و به ثمود شتر ماده را دادیم تا نشانه باشد، پس به وی کافر شدند. و ما نشانه ها را بجز برای ترسانیدن برای چیزی نمی فرستیم. وَإِذْ قُلْنَا لَكَ إِنَّ رَبَّكَ أَحَاطَ بِالنَّاسِ وَمَا جَعَلْنَا الرُّؤْيَا الَّتِي أَرَيْنَاكَ إِلَّا فِتْنَةً لِلنَّاسِ وَالشَّجَرَةَ الْمَلْعُونَةَ فِي الْقُرْآنِ ونخوفهم فما يزيدهم إلا طغيانا كبيرا. و یاد کن چون تو را گفتیم که پروردگار تو همه مردم را فرا گرفته است، یعنی در قدرت خود، و خوابی را که به تو نمایاندیم و درختی را که در قرآن نفرین کرده شد، بجز امتحان برای مردم چیزی دیگر نساختیم. یعنی چون کافران قصه معراج و درخت زقوم را شنیدند، آن را از حقیقت دور گرفتند و مورد تن ساختند و آنها را می ترسانیم و ترسانیدن به جز سرکشی بزرگ چیزی را در حق آنها نمی افزاید. وَإِذْ قُلْنَا لِلْمَلَائِكَةِ اسْجُدُوا لِآدَمَ فَسَجَدُوا إِلَّا إِبْلِيسَ قَالَ أَأَسْجُدُ لِمَنْ خَلَقْتَ طِينًا. و یاد کن چون به فرشتگان گفتیم به آدم سجده کنید، پس همه سجده کردند بجز ابلیس که گفت آیا کسی را سجده کنم که او را از گل آفریده ای؟ قال أرأيتك هذا الذي كرمت علي لئن أخرتني إلى يوم القيامة لأحتنكن ذريته إلا قليلا. باز گفت آیا تو این شخص را دیدی که بر من فضل داده ای؟ اگر مرا تا روز قیامت موقوف گذاری، البته اولاد او را بجز اندکی از بیخ برکنم. قال اذهب فمن تبعك منهم فإن جهنم جزاؤكم جزاء موفورا. خدا فرمود برو و از آنها هر کسی که پیروی تو کند، پس دوزخ سزای همه شما سزای کامل است. واستفزز من استطعت منهم بصوتك وأجلب عليهم بخيلك ورجلك وشاركهم في الأموال والأولاد وعدهم وما يعدهم الشيطان إلا غرورا. و از آنها هر کی را توانی به آواز خود از جای بیجنبان و سواران خود و پیادگان خود را بر آنها بیتاز و با آنها در اموال و فرزندان شریک شو و به آنها وعده ده و شیطان به آنها بجز فریب وعده نمی دهد. إن عبادي ليس لك عليهم سلطان وكفى بربك وكيلا.
ба дурустӣ ки туро бар бандагони ман ҳеҷ қудрате нест ва парвардигори ту корсоз бас аст. ربكم الذي يزجي لكم الفلك في البحر لتبتغوا من فضله إنه كان بكم رحيما. парвардигори шумо он аст ки киштиҳоро барои шумо дар дарьё равон мекунад то аз фазли ӯ талаби маишат кунед. ба дурустӣ ки ӯ бар шумо меҳрубон аст. وإذا مسكم الضر في البحر ضل من تدعون إلا إياه فلما نجاكم إلى البر أعرضتم وكان الإنسان كفورا. ва чун дар дарьё сахтӣ ба шумо бирасад ғайри худо ҳар киро мехоҳед аз хотирҳо гум шавад. пас чун шуморо ба сӯи хушкӣ халос созад рӯгардон шавед ва одамӣ носипос аст. أفأمنتم أن يخسف بكم جانب البر أو يرسل عليكم حاصبا ثم لا تجدوا لكم وكيلا. آیا از آن امین شده‌اید که شما را به جانب از خشکی فرو برد یا باد تندی را که سنگریزه افکند بر شما بفرستد سپس برای خود هیچ نگهبان نیابید؟ ام امنتم ان يعيدكم فيه تارة اخرى فيرسل عليكم قاصفا من الريح فيغرقكم بما كفرتم ثم لا تجدوا لكم علينا به تبيعا. آیا از آن امین شده‌اید که باری دیگر شما را به دریا باز درآورد پس از بادها بادی تندی را بر شما بفرستد و به سزای آن که کافر شدید شما را غرق گرداند سپس به سبب آن غرق برای خود هیچ بازخواست کننده بر ما نیابید؟ ولقد كرمنا بني آدم وحملناهم في البر والبحر ورزقناهم من الطيبات وفضلناهم على كثير ممن خلقنا تفضيلا. همان فرزندان آدم را گرامی کردیم و در بیابان و در دریا آنها را برنشاندیم، یعنی بر حیوان و کشتی، و به آنها از پاکیزه ها روزی دادیم و آنها را بر بسیاری از آنچه آفریدیم فضل بسیار دادیم. يوم ندعو كل أناس بإمامهم فمن أوتي كتابه بيمينه فأولئك يقرؤون كتابهم ولا يظلمون فتيلا. روزی که هر گروه را با پیشوایشان بخوانیم و هر کس که نامه اعمال او به دست راستش داده شود پس آنها نامه خود را بخوانند و مقدار یک رشته ستم کردن نشوند. ومن كان في هذه أعمى فهو في الآخرة أعمى وأضل سبيلا. و هر که در دنیا کور باشد وی در آخرت نیز کور و گمراه تر است. وَإِن كَادُوا لَيَفْتِنُونَكَ عَنِ الَّذِي أَوْحَيْنَا إِلَيْكَ لِتَفْتَرِيَ عَلَيْنَا غَيْرَهُ وَإِذًا لَاتَّخَذُوكَ خَلِيلًا. و همان نزدیک بودند که تو را از آنچه به سوی تو وحی فرستادیم به فریب باز دارند تا غیر آن را بر ما بربندی و آنگاه تو را دوست می گرفتند. ولولا أن ثبتناك لقد كدت تركن إليهم شيئا قليلا. و اگر آن نمی بود که ما تو را استوار داشتیم نزدیک بودی که به سوی آنها اندک میل کنی. إذا لأذقناك ضعف الحياة وضعف الممات ثم لا تجد لك علينا نصيرا.
آنگاه به تو دوچندی عذاب زندگانی و دوچندی عذاب مرگ را می چشانیدیم. سپس برای خود مدد کننده بر ما نمی یافتی. وإن كادوا ليستفزونك من الأرض ليخرجوك منها وإذا لا يلبثون خلافك إلا قليلا. و همانا نزدیک بودند که تو را از زمین بلغزانند تا تو را از آنجا بیرون کنند و آنگاه پس از تو بجز زمانی اندک نمانند. سنة من قد أرسلنا قبلك من رسلنا ولا تجد لسنتنا تحویلا. مانند روش کسانی از پیغمبران ما که آنها را پیش از تو فرستاده ایم و برای روش ما تبدیل نخواهی یافت. أقم الصلاة لدلوك الشمس إلى غسق الليل وقرآن الفجر إن قرآن الفجر كان مشهودا. نماز را از زوال آفتاب تا هنگام تاریکی شب برپا دار و اینچنین قرآن خواندن فجر را لازم گیر، یعنی نماز بامداد. به درستی که در قرآن خواندن فجر فرشتگان حاضر می شوند. ومن الليل فتهجد به نافلة لك عسى أن يبعثك ربك مقاما محمودا. و پاره از شب را با نماز شب زنده داری کن. این تو را به طریق نماز زیادتی است. امید است که پروردگارت تو را به مقام پسندیده برساند، یعنی مقام شفاعت. وقل رب أدخلني مدخل صدق وأخرجني مخرج صدق واجعل لي من لدنك سلطانا نصيرا. و بگو ای پروردگار من، مرا به وجه پسندیده داخل کن و مرا به وجه پسندیده بیرون آر و برای من از نزد خود قوتی یاری دهنده بده، یعنی در هر حال به من یاری ده، چی وقتی داخل شدن به جای و چی وقتی خارج شدن از آنجا. وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا. و بگو دین حق آمد و دین باطل نابود شد، به درستی که باطل نابود شونده است. وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارا. و از قرآن آنچه را فرود می آوریم که وی برای مؤمنان شفا و رحمت است و در حق ستمگران به جز زیان چیزی را نمی افزاید. وإذا أنعمنا على الإنسان أعرض ونأى بجانبه وإذا مسه الشر كان يئوسا. و چون بر آدمی انعام کنیم روی بگرداند و بازوی خود را پیچاند، یعنی دوری جوید، و چون به وی سختی رسد ناامید باشد. قل كل يعمل على شاكلته فربكم أعلم بمن هو أهدى سبيلا. بگو هر کسی به طریقه خود عمل می کند، پس پروردگار شما به آن کسی داناتر است که وی راه یافته تر بود. ويسألونك عن الروح قل الروح من أمر ربي وما أوتيتم من العلم إلا قليلا. و تو را از روح سؤال می کنند. بگو روح از فرمان پروردگار من است و شما از علم بجز اندک چیز داده نشده اید. ولئن شئنا لنذهبن بالذي أوحينا إليك ثم لا تجد لك به علينا وكيلا. و اگر خواهیم آنچه را ببریم که به سوی تو وحی فرستاده ایم، سپس به سبب وی برای خود کارساز بر ما نیابی. إلا رحمة من ربك
إن فضله كان عليك كبيرا. لیکن آن را باقی گذاشتیم به سبب رحم از جانب پروردگار تو، به درستی که فضل وی بر تو بزرگ است. قل لئن اجتمعت الإنس والجن على أن يأتوا بمثل هذا القرآن لا يأتون بمثله ولو كان بعضهم لبعض ظهيرا. بگو اگر آدمیان و جینیان بر آن جمع شوند که مانند این قرآن بیارند، هرگز مانند آن نآرند، اگرچه بعضیشان بعضی را مدد دهنده باشند. ولقد صرفنا للناس في هذا القرآن من كل مثل فأبى أكثر الناس إلا كفورا. و به درستی که برای مردم در این قرآن از هر نوع مسئله گوناگون بیان کردیم، پس بیشتر مردم به جز ناسپاسی چیزی را قبول نکردند. وقالوا لن نؤمن لك حتى تفجر لنا من الأرض ينبوعا. و گفتند هرگز تو را باور نداریم تا آنکه برای ما از زمین چشمه جاری کنی. أو تكون لك جنة من نخيل وعنب فتفجر الأنهار خلالها تفجیرا. یا تو را بستانی از درختان خرما و تاک انگور باشد، پس در میان آن جویها روان کنی. أو تسقط السماء كما زعمت علينا كسفا أو تأتي بالله والملائكة قبيلا. یا چنان که گمان میکنی آسمان را بر ما پاره پاره فرود آری، یا خدا و فرشتگان را روی بر روی آری. أو يكون لك بيت من زخرف أو ترقى في السماء ولن نؤمن لرقيك حتى تنزل علينا كتابا نقرأه قل سبحان ربي هل كنت إلا بشرا رسولا. یا تو را خانه ازر باشد یا در آسمان بالا روی و ما بالا رفتنی تو را باور نداریم تا آن که نوشته برای ما فرود آری که آن را بخوانیم. بگو پاک است پروردگار من به جز آدمی فرستاده شده کسی نیستم. وما منع الناس أن يؤمنوا إذ جاءهم الهدى إلا أن قالوا أبعث الله بشرا رسولا. و مردم را وقتی که هدایت به آنها آمد چیزی از آن باز نداشت که ایمان آورند، مگر آن که گفتند آیا خدا آدمی را پیغمبر فرستاده است؟ قل لو كان في الأرض ملائكة يمشون مطمئنين لنزلنا عليهم من السماء ملكا رسولا. بگو اگر در زمین فرشتگان می بودند که آرامیده راه می رفتند، همانا از آسمان فرشته را بر آنها پیغمبر می فرستادیم. قل كفى بالله شهيدا بيني وبينكم إنه كان بعباده خبيرا بصيرا. بگو خدا میان من و میان شما گواه بس است، به درستی که وی به بندگان خود دانای بینا است. ومن يهد الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد لهم أولياء من دونه ونحشرهم يوم القيامة على وجوههم عميا وبكما وصما مأواهم جهنم
مأواهم جهنم كلما خبت زدناهم سعيرا. و هر کس که خدا به او راه نماید همان کس راهیاب است و کسانی که خدا آنها را گمراه سازد برایشان بجز خدا دوستان نیابی و روز قیامت آنها را بر روی خیش روان شده نابینا و گنگ و کر ساخته برانگیزیم. جای آنها دوزخ است. هرگاه آتش فرو نشیند برایشان آن را بیفزاییم. ذلك جزاؤهم بأنهم كفروا بآياتنا وقالوا أإذا كنا عظاما ورفاتا أإنا لمبعوثون خلقا جديدا. این جزای آنها است به سبب آن که به نشانه های ما کافر شدند و گفتند آیا چون استخوان چند و اعضای از هم پاشیده شویم به آفرینش نو برانگیخته شویم؟ أولم يروا أن الله الذي خلق السماوات والأرض قادر على أن يخلق مثلهم وجعل لهم أجلا لا ريب فيه فأبى الظالمون إلا كفورا. آیا ندیدند که آن خدایی که آسمان ها و زمین را آفرید توانا است که مانند آنها را بیافریند و برای آنها میعاد معین کرده است، یعنی وقت و ساعت که در آن هیچ شبهه نیست. پس ستمگران بجز این کار چیزی را قبول نکردند. قل لو أنتم تملكون خزائن رحمة ربي إذا لأمسكتم خشية الإنفاق وكان الإنسان قتورا. بگو اگر شما مالک خزینه های بخشش پروردگار من می بودید آنگاه نیز به ترس آن که همه را خرج کنید بخیلی می کردید و آدمی بسیار بخیل است. ولقد آتينا موسى 9 آيات بينات فاسأل بني إسرائيل إذ جاءهم فقال له فرعون إني لأظنك يا موسى مسحورا. و به درستی که به موسی 9 نشانه روشن دادیم. پس از بنی اسرائیل بپرس. چون به نزد آنها آمد پس فرعون به او گفت ای موسی همانا من تو را جادو شده میپندارم. قال لقد علمت ما أنزل هؤلاء إلا رب السماوات والأرض بصائر وإني لأظنك يا فرعون مثبورا. گفت همانا تو دانسته ای که این نشانه ها را همچون دلیل ها بجز پروردگار آسمان ها و زمین کسی نفرستاده است. ای فرعون به درستی که من تو را هلاک شده میپندارم. فأراد أن يستفزهم من الأرض فأغرقناه ومن معه جميعا. پس خواست که بنی اسرائیل را از آن زمین بجنباند و ما او و همه آنهایی را که همراه او بودند یک جا غرق ساختیم. وقلنا من بعده لبني إسرائيل اسكنوا الأرض فإذا جاء وعد الآخرة جئنا بكم لفیفا. و پس از وی به بنی اسرائیل گفتیم در زمین ساکن شوید پس چون وعده آخرت بیاید شما را در هم آمیخته بیاریم.
وبالحق أنزلناه وبالحق نزل وما أرسلناك إلا مبشرا ونذيرا. و قرآن را براستی فرو فرستادیم و براستی فرود آمده است و تو را نفرستادیم مگر آن که مژده دهنده و ترساننده باشی. وقرآنا فرقناه لتقرأه على الناس على مكث ونزلناه تنزیلا. و قرآن را بخش بخش فرستادیم تا آن را بدیرنگ بر مردم بخوانی و آن را به دفعه فرو فرستادیم. قل آمنوا به او لا تؤمنوا إن الذين أوتوا العلم من قبله إذا يتلى عليهم يخرون للأذقان سجدا. بگو شما به آن ایمان آرید یا ایمان نآرید. همانا کسانی که پیش از این به آنها علم داده شد چون بر آنها خوانده شود سجده کنان بر روی خود می افتند. ويقولون سبحان ربنا إن كان وعد ربنا لمفعولا. و میگویند پاک از پروردگار ما به درستی که وعده پروردگار ما شدنی است. ويخرون للأذقان يبكون ويزيدهم خشوعا. و گریه کنان بر روی خویش می افتند و قرآن فروتنی آنها را می افزاید. قل ادعوا الله او ادعوا الرحمن أيما تدعوا فله الأسماء الحسنى ولا تجهر بصلاتك ولا تخافت بها وابتغ بين ذلك سبيلا. بگو خدا را بخوانید یا رحمان را بخوانید، هر کدام که بخوانید خوب باشد. پس خدای را نامهای نکو است و نماز خود را این همه به آواز بلند مخوان و آن را این همه پست مخوان و میان این و آن راه بجوی. وقل الحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل وكبره تكبيرا. و بگو ستایش خدای راست که هیچ فرزند نگرفته است و او را در پادشاهی هیچ شریک نیست و او را به سبب ناتوانی هیچ کارساز نیست و او را به تعظیم کردن بسیار یاد کن.